برای این دینی که میخواد مردم رو بکشه، به خاطر جوانامون بعد 80 سال برای این دینی که میخواد مردم رو بکشه، من این روز حجاب از سرم برمیدارم. باز میگم مرگ به اون ترسوها، اونایی که صدای من میشنون بدونن بازم ترسوی هم که نمیان بیرون، بیان بیرون. جوانای تو خیابون، واقعا من به شما افتخار میکنم، دخترای قشنگم، من به وجود شما افتخار میکنم، به وجود شما همه دخترای منی، همه دخترای منی.